در واقع فکر به بیمه و بیمه‌گری که از اون به عنوان دومین راهکار بشر واسه مقابله با خطرات و ریسک‌های تجارت و بازرگانی به خصوص بازرگانی دریایی یاد میشه، همونطوری که تو اپیزودهای قبلی هم گفتم از خیلی قبلتر و از همون لحظه اولی که بشر خودشو شناخت ذهنشو درگیر کرد. به عبارتی همیشه مهمترین دغدغه بشر این بود که چه کار کنه که اول امنیت جانی داشته باشه و بعدم بتونه از مال و اموالش حفاظت کنه. واسه همینم همواره دنبال این بود که یه جوری بتونه خودشو در مقابل حوادث و بلاهای طبیعی و غیر طبیعی گارانتی یا اصطلاحاً بیمه بکنه. ولی خب با توجه به اینکه اون اوایل خودش بود و خودشو تقریباً هیچی براش قابل پیشبینی و پیشگیری نبود، خیلی تو این کار موفق نبود. تا اینکه بعد پیدایش تجارت و بازرگانی و بعدم شراکت با دیگران، حالا دیگه چون تنها نبود و میتونست به غیر از توانمندی‌ها و منابع و تجارب خودش روی توانمندی‌ها و منابع و تجارب دیگران هم حساب کنه، پس به این فکر افتاد که راهکارهایی ابداع کنه که تا همه بتونن با استفاده از اونا و به کمک هم امنیتشونو هرچی بیشتر از قبل حفظ کنن. مثلا یکی از این کارا این بود که اونا واسه این که بتونن از حمله جوامع مهاجم و همینطور هم حیوانات وحشی در امان بمونن، دور محل زندگیشون دیوار و حصار میکشیدن. یا اینکه واسه این که بتونن تجارت کم خطرتری داشته باشن، به جای اینکه تنهایی مسافرت‌های تجاریشون رو انجام بدن، کاروان‌های تجاری تشکیل میدادن و یه سری محافظ و نگهبان استخدام میکردن. یا اینکه واسه اینکه شبا بتونن راحت و امن یه جا اتراق کنن، تو طول مسیرهای تجاری کاروانسرایی درست میکردن و جوری برنامه سفرشون رو تنظیم میکردن که تا شب نشده برسن به اونا. یا اینکه بعدتر بانک‌ها رو به وجود آوردن تا اینجوری بتونن پولاشون رو یه جای امن نگه دارن. و خلاصه دست به هر کاری میزدن و کلی هزینه میکردن تا بلکه بتونن امنیتشون رو ببرن بالاتر و اصطلاحاً با این کاراشون خودشون و اموالشون رو بیمه کنن. و درست همین نقطه از تاریخ جایی بود که مفاهیمی به نام بیمه گذار یا همون کسایی که پول میدادن تا امنیتشون تأمین بشه و بیمه‌گر یا همون کسایی که دستمزد میگرفتن تا مسئولیت تأمین امنیت اونا رو قبول کنن در حال شکل گرفتن بود. البته با وجود اینکه این نوع از بیمه‌گری تو خیلی از مواقع کارایی لازم رو نداشت، ولی چون چاره‌ای جز این نبود و کمبود زیرساخت‌های ارتباطی امکان روش‌های بهتری رو نمیداد، این شیوه‌های تأمین امنیت تا قرن‌ها به همین شکل ادامه داشت. حول و حوش قرن 14 میلادی بود که با گسترش راه‌های تجاری و بیشتر شدن فعالیت‌های بازرگانی، حالا دیگه چون سرمایه‌های بیشتری در خطر بود، پس باید روش‌های جدیدی واسه تأمین امنیت مالی سرمایه‌گذارا و تجار ایجاد میشه. جالبه بدونین اون زمونا سود گرفتن از سرمایه‌گذاری توی تجارت تو دین مسیح حرام بود. و به همین خاطر تجاری که تو تجارتشون متحمل ضرر شده بودن و سرمایه‌شون از دست داده بودن، چون سرمایه‌دارا حاضر نبودن بدون اینکه سودی عایدشون بشه بهشون پول قرض بدن، همیشه خدا واسه تأمین سرمایه واسه ادامه فعالیت‌های بازرگانیشون با مشکل روبرو بودن. پس نتیجتاً واسه اینکه اصطلاحاً هم خدا راضی باشه و هم بنده هاش، تو نیمه قرن 14 و تو شهر جنوا رومیای زرنگ اومدن و با دور زدن قوانین الهی که همیشه و تو طول تاریخ بین مذهبیون معتقد مرسوم و متداول بوده، یه راهکاری به نام شرط در قرض دادن و عملی کردن که این راهکار جوری بود که خود خدا و مسیح هم از این همه هوش و ذکاوت بشر تو تقلب انگوش به دهن موندن. در واقع شرط در قرض دادن تو اون زمان یعنی اینکه یه سرمایه‌دار می اومد و طی یه قراردادی به یه تاجری یه مقداری پول قرض میداد و تو اون قراردادم ذکر میکرد که به هیچ عنوان
دنبال سود گرفتن از تاجر نیست و فقط محض رضای خدایی که این پولو قرض میده. اما تا می اومد قرارداد تموم بشه، تهش خیلی ریز و جوری که کسی نفهمه یه شرطی هم بهش اضافه میکرد و میگفت درسته محض رضای خدا میخوام بهت پول قرض بدم، ولی از اونجایی که من خیلی به خدا نزدیکم و میدونم خدا هم راضی به ضرر من نیست، پس شرط میذارم که اگه نتونستی پول منو مثلا تو یه هفته پس بدی، منم حق داشته باشم قراردادو فسخ کنم و در ضمن اینکه ادعای خسارت میکنم اصل پولمو به اضافه خسارت دیر کرد و هم ازت بگیرم. و به مسیح سوگند که این کارو هم فقط به این خاطر میکنم تا فرهنگ قرض دادن به هم نوع بین سرمایه‌دارا جا بیفته و دماغم دراز بشه اگه دروغ بگم. و بله دوستان، تاجرم خوشحال از اینکه تونسته پول مورد نیازشو تامین کنه و با امید اینکه تجارت پرسودی داره زیر قرارداد رو امضا میکرد و از اون جایی که شرط یه هفته واسه تجارت اون زمان کاملا غیر عملی بود، بعد اینکه از سفر دور و درازش برمیگشت با کمال میل اصل پول سرمایه‌دار رو به اضافه خسارتش به اون پرداخت میکرد و اینجوری دیگه نه سیخ میسوخت و نه کباب. و در نهایت هم از اونجایی که اسم چیز خطرناکی به نام سود سرمایه گذاری هم با خسارت عوض شده بود، پس حالا دیگه یه جورایی قوانین الهی هم آپدیت شده بودن و اینجوری خدا و پیغمبرش هم راضی می شدن و دیگه مسیحیت هم به خطر نمی افتاد. اما بیمه به معنای واقعی کلمه واسه اولین بار بعد پیدایش بازرگانی دریایی و مشخصاً واسه پشتیبانی از تجارت و حمایت از کشتیرانی که خطرات خیلی خیلی بیشتری نسبت به بازرگانی روی زمین داشت شکل گرفت. و همونجوری که تو اپیزود قبلی هم اشاره کردم، تو اواخر قرن 17 میلادی بود که تجار و شرکت‌های بازرگانی شبه جزیره انگلستان که بیشترین سهم و تو تجارت دریایی اون زمان داشتن، تصمیم گرفتن واسه به حداقل رسوندن خسارت‌های مالی ناشی از خطرات سفرهای دریایی با کمک هم صندوق‌هایی تشکیل بدن تا مالکای کشتی‌های تجاری با سپرده‌گذاری تو اون صندوق‌ها مبالغی رو جمع‌آوری کنن تا اگه یه وقتی کشتی و مال و تجارتشون توی سفری دچار خسارت شد، بعد برگشت از سفر بتونن مبلغی رو که خسارت دیدن و از صندوق برداشت کنن و دوباره سر پا بشن. اوایل این صندوق‌ها تو کافه ها و قهوه خونه های لندن که حکم بورسای انگلیس رو داشتن نگهداری می شدن. ولی رفته رفته و با پیدایش شرکت های بیمه‌ای وظیفه نگهداری این پولا و پرداخت خسارت به اونا سپرده شد و اینطوری شد که حالا و بعد گذشت چند قرن شرکت‌های بیمه‌ای به یکی دیگه از ارکان اقتصاد دنیا بدل شدن و نقش مهمی رو تو چرخه اقتصاد و تجارت ایفا می‌کنن.